از شما پرسیدیم چرخش سیاسی جمهوری اسلامی در منطقه خلیج فارس پایدار یا موقت است؟ همطور که میبینید 92% حدودا 93% گزینه موقت رو انتخاب کردن. در ابتدای برنامه ببینیم روزیتا از دیدگاه های شما چه آماده کرده. روزیتا، همراهان برنامه دلایل مختلفی درباره چرخش سیاسی جمهوری اسلامی در منطقه عنوان کردند. محسن در اینستاگرام نوشته چرخش سیاسی جمهوری اسلامی در منطقه فریبی بیش نیست. جامعه جهانی و دولت‌های منطقه باید هوشیار باشن. مهسا هم معتقده که جمهوری اسلامی فقط به فکر بقای خودشه و تو این راه حاضر هر بهایی بپردازه. اولین بخش از پیام‌های صوتی آماده است. با هم گوش بدید. میدونین که سیاست جمهوری اسلامی بر اساس روابط پایدار بین المللی نیست. چندی پیش مرگ بر آل سعود و حالا فرش قرمز براشون پهن میکنن. این چرخش سیاسی از ترس صدای ملته نمیتونه پایدار باشه، چون فلسفه و ایدولوژی این حکومت بر پایه دشمنی و خودکامگیه و شرط بندی بر اسب بازنده پوتین در جنگ اوکراین باعث این چرخش سیاسی شده که برای رهایی به هر جا چنگ میندازن و تاوان اینو ملت دارن. جمهوری اسلامی پشتش به چین و روسیه گرمه، وگرنه هیچ سیاستی نداره. به نظر من داره جمهوری اسلامی باج میده به چین و روسیه و حتی آمریکا و آلمان و کشورهای اروپایی، انگلیس مخصوصا، دزور باج میده که بتونه از لحاظ هسته‌ای و اتمی پیش بره. به نظر من جمهوری اسلامی یه جورایی هم داره از این ور زرنگی میکنه، داره یه برجام رو میکنه، دوباره پرونده رو میبنده، پرونده رو باز میکنه که بتونه از لحاظ هسته‌ای و اتمی پیشرفت کنه.